اگه چراغ جلوی موتور تو هم نور نداره و شبا درست نمیتونی جلوی تو ببینی، تا ادامه ویدیو همراه من باش. دکمه لایک و سابسکرایب ممنون میشم بزن بریم تا بهت بگم چیکار کنی. اولین کاری که می‌کنی دو تا پیچ کنار کاسه چراغو بازش می‌کنی و کاسه چراغو بیرون میاری. بعد از اینکه کاسه چراغو بیرون آوردی، رنگ آبی، سیم آبی و سیم سفیدو چسبشو باز می‌کنی، اگه سوکتی بود در میاری و بعد یه دونه جایگزین باتری و یه دونه خازن 50 ولت 4400 میکرو میگیرین و اینطوری موازی می‌کنیم بین سیم آبی و سفید، همونطور که داخل تصویر مشاهده می‌کنید. اگه تا اینجا ویدیو اومدی دکمه لایکو بزن. بعد از اینکه اینو کاملا سیمشو چسبوندیم، با استفاده از چسب کاملا چسب میزنین که اتصالی رخ نده و باعث دردسر نشه که کامل سیم کشیتون آب بشه. بعد از اینکه این کارو انجام دادین، پیچای کنار کاسه چراغو کاملا محکم میبندین و بعد موتور رو روشن میکنین. چراغ رو روشن میکنین و همونطور که داخل تصویر مشاهده میکنید چراغ کاملا پررنگ شده و شما شب میتونین درست جلوتون رو ببینید. اگه از این ویدیو خوشت اومد دکمه لایک و سابسکرایب رو بزن و بیا داخل کانال. کلی از این ترفندهای موتوری بهت گفتم که موتور تو بدون هزینه میتونی درستش کنی. اینم بود از ویدیو امروز. تا ویدیو بعدی فعلا دوستان.